سلام، به فکت امروز خوش اومدین. خیلی از کشورها تو دنیا وجود دارن که به طور کامل به رسمیت شناخته نشدن. مثلا یک سری کشورها به رسمیت میشناسنشون، یک سری دیگه میگن نه، ما این کشورها به رسمیت نمیشناسیم. میخوایم تو این ویدیو این کشورها رو بشناسیم و بفهمیم چرا بعضی کشورها توسط همه به رسمیت شناخته نمیشن. بزن بریم. یکی از این معروف‌ها تایوانه، جزیره‌ای که تا قبل از کمونیست شدن چین همیشه جزو چین بوده. اما بعد از اینکه چین کمونیست شد، اهالی تایوان کمونیسمیت رو قبول نمی‌کنن و به صورت سابق باقی میمونن. اسمشون هم در اصل جمهوری چینه و میگن ما ادامه همون جمهوری هستیم که قبل از کمونیسم چین بوده. پرچمشون هم پرچم سابق جمهوری چینه. پرچم الان چین پرچمیه که کمونیست‌ها طراحی کردن. 15 تا کشور تو دنیا هستن که دولت تایوان رو دولت رسمی چین میدونن و اون دولت چین کمونیستی رو اصلا قبول ندارن. اما اون 15 تا کشور کشورهای تاثیرگذار نیستن. مثلا واتیکان، کاستاریکا، پاراگوئه و چند تا کشور و جزیره کوچیک دیگه. این نقشه رو که میبینید کشورهای آبی رنگ کشورهایی که میگن تایوان در اصل چینه. کشورهای نارنجی هم دولت تایوان رو اصلا به رسمیت نمیشناسن. کشورهای سبز رنگ هم میگن که تایوان باید خودمختار باشه و اختیارش دست خودش باشه. این اختلافات عقیده فعلا همینجوری باقیه و این اختلافات بیشتر هم جدی شده چون تایوان یکی از مراکز تکنولوژی دنیاست. بریم سراغ یه مشکل حل نشدنی، قضیه فلسطین و اسرائیل. ما اینجا مثلا 2 تا کشور داریم. چرا میگم مثلا؟ الان متوجه میشید. بیشتر کشورهای دنیا همین کشورهایی که به رنگ آبی روشن میبینین کشور اسرائیل رو به رسمیت میشناسن. اما در بین اینا کشورهایی هستن که هر دو اینا رو به رسمیت شناختن و میگن اینجا باید 2 تا کشور باشه. اما روی این نقشه یک سری کشورهای دیگه هستن که نارنجی و سبز و صورتی. نارنجی میگن اصلا این نقطه از کره زمین واسه کشور فلسطینه. سبزا قبلا اسرائیل رو به رسمیت میشناختن اما حالا فلسطین رو به رسمیت میشناسن. صورتی‌ها کشورهایی که با اسرائیل تجارت میکنن اما به عنوان کشور به رسمیتش نمیشناسن، مثل عمان، تونس. این کشورهای رنگ سبز هم که میبینین کشورهایی که فلسطین رو به رسمیت میشناسن. بعضی از این کشورها میگن اینجا واسه فلسطین و هم واسه اسرائیل، مثل چین و هند. اما بعضی از کشورهای دیگه میگن اینجا فقط واسه فلسطینه. یه نگاه به این شبه جزیره بندازیم. شبه جزیره که 2 تا کشور کره شمال جنوبی رو تو خودش جا داده. داستان جنگ این 2 تا کره طولانیه. بکنم این 2 تا کره که حامی یکشون شورویه، حامی اون یکی هم آمریکاست، تو دهه 50 وارد جنگ میشن و تو سال 1953 همین مرز 2 کره رو که مرز معروفی بینشون قرار میگیره و یه آتش بس اعلام میشه. یعنی هنوز جنگ ادامه داره، فقط آتش بسه چون تا به حال صلح نکرد. کره جنوبی میگه تمام شبه جزیره جمهوری کره است و پایتختش هم سئوله. کره شمالی همینو میگه اما با این تفاوت که حکومت باید کمونیسمی باشه و پایتختش هم پیونگیانگ. این 2 تا که همدیگه رو به رسمیت نمیشناسن و قبول هم ندارن، اما کشورهای دنیا چی؟ همه کشورهای دنیا این 2 تا کره رو به رسمیت شناختن به جز 2 کشور، فرانسه و ژاپن که فقط کره شمالی رو به رسمیت اصلا نمیشناسن. امیدوارم از این فکت لذت برده باشید.